سلام استاد جان، صبح روزتان بخیر. سعدک را نداریم ما. فکر کنم منو شروع نکرده درس. بله مریم جان، استاد ما آمده. فکر کنم تصویرش نشان داد. تنها تصویر آمده اما اگه تکمیل نشده میایه. صدای مرا دارین دوستا؟ بله استاد داریم. خب داریم استاد. به نام خدا شروع بکنید. با معذرت که کمی با تاخیر شروع کردیم. موضوع امروز ما عبارت از infantile congenital obstruction of gastrointestinal tract است. طوری که از نامش معلوم است در مجموع انومالیای ولادی هضمی دهی بخش شامل میشه. اکثرا بیسش میتونه که بیس ولادی باشه و در بعض اوقات میتونه که در دوره شیردهی در مجموع در سیستم هضمی هر نوع مشکلات یا هر نوع پرابلم هایی که موجود می باشه در این فصل انشاءالله در چند لکچر با شما خواهد بودیم. خب اولین بحثی که مشخصا خواهد داشتیم در قسمت infantile and congenital obstruction of gastrointestinal tract، اولین ساختمان که پیش ما آمده نظر از عبارت از اتریزی و تزایق ولادی دودنوم یا اسناشر است. از همین اسناشر شروع میکنیم، بالاخره به جیجینوم میریم، بالاخره به کلونا و بالاخره به رکتوم خاتمش میدیم که بحث های امپرفوریت تنوس میتونه که در این شامل باشه. خود دیدنوم شما میفهمین که به شکل حرف سی مانل یا حرف سی شکل میتونه که باشه، به شکل حرف سی مانل موجود می باشه. بعضا به صورت ولادی میتونه که در خود دیدنوم یک اتریزیا یا استینوز موجود باشه. قبل از قبل ما میخواهیم که اتریزیا را برای شما واضح بسازم که اتریزیا عبارت از قطع دو لومین یا از بین رفتن ارتباط دو لومین به نام چی یاد میکنم؟ به نام اتریزیا یاد میکنم. مشخصا شما میفهمید که اسناشر یا دودنوم دارای چهار پارت میباشه. قطع اول، قطع دوم، قطع سوم و بالاخره قطع چهارم میباشه. اکثر اوقات اتریزیا یا قطع ارتباط خود دودنوم در قسمت مشخصا نایه امپول آف واتر میتونه که باشه، به این معنی که در قطعه دوم است ناشر امپول آف واتر همون ساختمان است که افرازات خود کیسه صفرا و افرازات پانکراس در این ناحیه تخلیه میشه. اکثرا قطع ارتباط میتونه که در این ناحیه باوجود باشه و اتریزا در این ناحیه دیده شده میتونه. در قسمت باوجود آمدن خود اتریزیای اسناشر با شما معلومات بدم که اکثرا با تریزومی 21 همراه است، به این معنا که این اکثرا ارتباط مستقیم با مسائل ژنتیکی یا تاثیرات ژنتیکی میتونه که داشته باشه و ارتباط مستقیم با تشوشات ژنتیکی میتونه که موجود باشه. اما بعضا به این نظر هستن که تیوری واسکولاریزیشن یا تیوری وایی ده قسمت از اهمیت خاص برخوردار است. تیوری وایی چه رقم است که بعد از اینکه در حیات داخل رحمی ارگانوجنز صورت میگیره، امکان داره که در حیات داخل رحمی یک اویه کوچک
اینمی ناحیه دیدنوم متاثر شد. یک اوی بسیار خرد. امکان داره که صدمه ببینه. یک صدمه دید بالاخره فکر کنین که اروای نمی قدر ناحیه چی میشه؟ متاثر میشه. اروای قدر ناحیه که متاثر شد بالاخره زمینه را به یه مساعد میسازه که نش به طرف چی بره؟ نش به طرف هایپوکسیا بره، بالاخره به طرف نکروز بره و نکروز که رفت چون در وقت مشخصا خود میکونیه یا خود مواد غایطه تفل پاک میباشه یا استرایل میباشه، اگر پرفورشن هم بته این پرفورشن از این پریتونایتس نمیسازه و بالاخره این قطع ارتباط باوجود میه. فکر کنین یک لومین تا این قسمت تشکل کرده، باز یک قطع ارتباط است و یک لومین از این قسمت شروع شده و در این قسمت ختم شده. در این قسمت یک قطع ارتباط یا اتریزیا باوجود آمد. در قسمت وقات خود اتریزیای اسناشر بر شما معلومات بتم که وقات از یک در 6000 تا یک بر 10000 ولادت نرمال میتونه که تشکیل بده. با چی مانا؟ به این مانا که در 6 تا 10000 ولادت نرمال میتونه که یک واقعی از خود اتریزیا دیده شد. حالا بایم در قسمت تقسیم بندی خود اتریزیای ولادی ددنوم یا اسناشر. به صورت عموم مشخصا این را به سه کتگوری عمده تقسیم بندی کردن. نه اولش قسم است که مکمل در خود دودنوم، در خود دودنوم به صورت مکمل لومین موجود می باشه، اما در داخل لومین توسط یک ویب یا یک توسط یک پرده دو قطعه از هم جدا میشن. در داخل لومین است. توسط یک ویب یا توسط یک پرده دو قسمت لومین از هم قطع ارتباط میشن و ارتباطشون از هم قطع شده میتون. این را به نام چی یاد میکنن؟ به نام نو ویب شیپ گفته میتون. به شما شاید سوال پیدا شد که ویب از چی ساخته شده؟ ویب از طبقه مخاطی و تحت مخاط ساخته شده و دو طبقه مخاط و تحت مخاط که ساخته شده دو قسمت ارتباط از بین میبرد. این حال خود ویب شیپ میتونه که به اشکال مختلف باشه. یک نوش به صورت مکمل ساحره قطع کرده که به نام نو کمپلیت یا کامل میگن. نو دومش به شکل نیمه مکمل ساحره قطع کرده و ارتباط از بین برده. این به نام شکل نیمه دایروی میگن. و بالاخره شکل سیومش به نام شکل حلقوی است یا شکل انولر است. به این معنی که خود لومین به صورت دورانی بسیار تنگ می باشه، فقط و فقط قسمت متوسط خود لومین به شکل حلقه باز است، دیگه تمام قسمتاش مکمل بسته بوده می تون. اثر بر شما خود گفتم شکل اولش به شکل مشخصا مکمل پرده ساحره قطع کرده. این کمپلیت میگه. شکل دومش به صورت نامکمل ساحه قطع شده و شکل سومش به شکل حلقوی یا دورانی ساحه قطع شده، فقط فقط قسمت متوسط لومین به شکل یک فاهی بسیار کوچک قابل مشاهده می باشه، دیگه تمام قسمتهایش می تونه که مسدود باشه. این شکل ویب شیپ. شکل دوم شکل فیبروتیک است. شکل فیبروتیک عبارت از شکل است که مشخصاً قطعه اول با قطعه دوم توسط یک نسج فیبروز با هم ارتباطشان از بین میره. فرض مثال این لومین تا این قسمت تشکل کرد، بعد از او یک نسج فیبروز است و بعد از او قطعه دیگه شروع میشه و لومین دیگه میتونه که آغاز شوه و این توسط یک نسج فیبروتیک قطع ارتباطشان میتونه که باوجود بره. این به نام شکل چی یاد میکنن؟ به نام شکل فیبروتیک گفته میتونه. و بالاخره نو سیومش عبارت از نو است که ایره به نام میزانتریک دیفکت یاد میکنه. میزانتریک دیفکت عبارت از شکل می باشه که مشخصا بر علاوه که لومین با هم ارتباط نداره، فرض مثال تصویرش رو برشون بکشم، بر علاوه که لومین با هم ارتباط ندارن یک دیفکت در خود میزانتر یا آویه خود دیدنوم میتونه که موجود باشه و دیده شده میتونه. این به نام شکل چی یاد میکنه؟ به نام شکل میزانتریک دیفکت گفته میتونه. پس
خلاصه میکنیم که به صورت عموم دو دلالت ریزی ها به سه نوع عمده است. شکل اولش به نام شکل ویب شیپ گفت که سه شکل داشت: کمپلیت، اینکمپلیت و انولر یا حلقوی. شکل دوم شکل فیبروتیک بود، قطعه اول با قطعه بعدی توسط یک نرج فیبروز با هم چه شده؟ وصل شده. و بالاخره شکل سیومش عبارت از شکل است که مکمل قطع ارتباط موجود است یکی و در ضمنش یک دفکت میزانتی را میتانه که موجود باشه و دیده شده میتانه. خب روی تصویر ببینید، این به نظر ما شکل نو فیبروتیک است. قطعه اول با قطعه دوم و اثناشر توسط یک نرج فیبروز ارتباطشان از بین رفته یا ارتباطشان قطع شده. یک دو دلالت ریزی است و شکلش که وجود داره از نو چی بوده میتونه؟ از نو شکل فیبروتیک بوده میتونه. یک سری است که بدتر بر شما توضیح خواهد دادم در قسمت معاینات تشخیصی هم. و یا یک تصویری از دودینالت ریزیا است که یا دودینالت سینوز میتونیم که در بعض حالات برش بگوییم. در بعض حالات مکمل ریزیا موجود نمی باشه. مثلا در شکل ویب شیپ یک تزایق موجود بود در شکل نیمه حلقویش یا در شکل نیمه دایرویش یا در شکل هانولر یا حلقویش به شکل سینوز میتونه که موجود باشه و دیده شده نمیتونه. خب بریم از دیگاه کلینیکی سرش بحث خواهد داشتیم. یک طفلی که مصاب دو دلالت ریزی هست از نگاه کلینیکی کدام پرابلم ها نزدش میتونه که موجود باشه و کدام پرابلم ها نزدش دیده شده میتونه. اولین پرابلم از این عبارت از maternal polyhydramnios است. به این معنی که چون ارتباط در حیات داخل رحمی از بین رفته، مسئله هضم و جذب مختل شده و بالاخره نزد مادرها مایع امنیوتیک از اندازه نرمال میتونه که بلندتر باشه. دلیلش این است که امی توازن بین مایع امنیوتیک مادر و طفل مستقیما ارتباط دارد. در صورتی که امی مایع به طرف پایین تر به طرف جیجینو میلیوم و کلونا پایین نره و بالاخره پروسه هضم و جذب مختل شد و طبعاً که مایع مادری چی میشه؟ زیادتر میشه. از این خاطر نزد مادرها چی دیده میشه؟ یک maternal polyhydramnios دیده شده میتونه. چون پروسه هضم و جذب مختل شده نزد مریضا میتونه که یک low birth weight موجود باشه، چون وزنشان از اندازه نرمال کمتر میباشه، چون در حیات داخل رحمی قطع ارتباط با وجود آمده و وزنشان از اندازه نرمال میتونه که کمتر باشه. بس دیگه مسئله خود ولادت قبل از وقت است که میتونه که نزد مریضا مشخصاً ولادت قبل از وقت صورت بگیره. خود وزن کم طفل یک ریسک است، یک ریسک فاکتور است که طفل میتونه که قبل از میاد یا قبل از وقت چی شوه؟ تولد شوه. در پولی از چیزی که اهمیت داره در قسمت کلینیکی از اینا، این مریضا اکثراً استفراغات میتونه که داشته باشه و استفراغات بعد از گرفتن مواد غذایی در خطر میتونه که ایجاد شوه و با وجود آمده میتونه. این استفراغات محتویش بستگی یا ارتباط مستقیم به این داره که آیا در کدام قطعش قرار داره. اگر در قطعات بالاتر از امپول و واتر قرار داشت، طبعا که بدون سفراز، چون افرازات سفرایی تخلیه نمیشه. و اگر این قطع ارتباط پایین تر از امپول و واتر باشه، طبعا که مشخصا با سفرا می باشه و سفرا درش موجود می باشه. چون دوال ما گفتیم که بیشترین اوقات از این دقیقه دوم از ناشر می تانه که موجود می باشه، از این خاطر اکثر اوقات می تانه که استفراغات بدون سفرا باشه و درش سفرا موجود نمی باشه. زمان که اکسری با مریض توصیه می کنیم، در اکسری دو خیال از حباب یا از هوا مشاهده می شه که این ساین به نام دبل بابل ساین برش میگه. بابل به معنی چی؟ حباب هوایی. دبل بابل ساین دو خیال از حباب هوایی میتونه که موجود باشه و دیده شده میتونه. دیگه قسمت های از پایین تر از بطن ببینین که مشخصا واضح کدام علامه از گازات موجود نیست. این دبل بابل ساین چی رو نشان میده؟ خیال هوا اول از دبل از بابل
مشخصا مربوط میده میشه. خیال دومش مربوط چی میشه؟ مربوط قطعه اول از ناشر میشه. دیره با ما چی رو ثابت میسازه؟ دیره ثابت میسازه که تا قطعه اول از ناشر گازات آمده، بعد از قطعه اول از ناشر دیگه گازات نرسیده. که نمی ساین به نام چی یاد میکنه؟ به نام دبل بابل ساین یاد میکنه. بازم تکرار میکنم، خیال اول مربوط خود میده، خیال دوم مربوط چی میشه؟ مربوط قطعه اول از ناشر شده میتون. خب حالا چرا قبیل تشخیص میکنیم این مریضا را؟ تشخیص مریضا میتونه که از نگاه کلینیکی تاریخچه که ما گرفتیم، مثلا ما تاریخچه که میگیریم، مادر در سن 3 روزگی طفل به شفاخانه آورده، میگه دکتر صاحب طفل من تاله هیچ میکنیم خدا یا هیچ مواد غایطه خدا پاس نکرده. پس ما حداقل مشکوک شدیم که در سیستم هضمی یک مشکل است که مواد غایطه پاس نشد. این تاریخچه است که ما گرفتیم. بعد از او مسئله عراض علمی کلینیکی است، میگه دکتر صاحب این مریض ما کس استفراغات داره و استفراغاتش میتونه که با صفرا باشه و بدون صفرا میتونه که باشه. و مریض زیاد پیش نمیریم، فقط یک اکسری برش توصیه میکنیم. در اکسری واضحاً مسئله خود چی مشاهده میشه؟ دبل بابل ساین مشاهده میشه. در بعض حالات اگر اکسری نتیجه نده میشه که اندوسکوپی یا گاستروسکوپی صورت بگیره، چون قطعات اول از ناشره واضحاً اندوسکوپی چی کرده میتونه؟ اسکن کرده میتونه و یکی ما مشاهده کرده میتونه. اما بدلیل از اینکه اندوسکوپی یا گاستروسکوپی یک پروسه اکتیف است و نزد طفل نوزاد قدر شاید غیر قابل تحمل باشه، از همین خاطر اگر ما بتانیم با اکسری اگر تشخیص ما را قطعی بسازیم، ضرورت به گاستروسکوپی یا اندوسکوپی نیست. میبینید این خیال دیگر هم مربوط دبل بابل ساین است. خیال اول مربوط میده، خیال دوم مربوط قطعه اول از ناشر. دو حباب از هوا دیده میشه. دیگه قسمت های بد نمیبینید که هیچ هوا دیده نمیشه. ای چی نشان میده؟ این مانا که هوا پایین نرفته دیگه. هوا که پایین نرفت، مسئله خود اتریزیا یا قطع ارتباط میتونه که نشان بده. خب من با کدام حالات این تشخیص تفریقی باید بکنیم؟ حالاتی که باید تشخیص تفریقی صورت بگیره با پایلوریک سینوز، با تضایق پایلور باید تشخیص تفریقی صورت بگیره. اما در تضایق پایلور متوجه باشین که همیشه میتونه که یه اطفال اولی که در سن نوزادی با وجود نمیه، کپ دوم مسئله خود تاریخچه قبضیت است که در پایلوریک سینوز امکان از این وجود داره که طفل مواد چی بکنه پاس بکنه یا مواد غایطه خود پاس بکنه. از همین خاطر ما این حالت رد میکنیم و فکر میکنیم که شاید یک دوتنال اتریزیا باشه. و یکی تمام انسدادهایی که در قسمتهای علوی هضمی موجود میباشه یا های انترسینال ابسترکشن ما باید تشخیص تفریقی بکنیم. مثلا ما این حالت با اتریزیا خود میری یا قطع ارتباط میری موجود است که باز در بحث آینده سرش بحث خواهد کردیم، ما باید این قطع ارتباط با این تشخیص تفریقی بکنیم. این تشخیص تفریقی با تطبیق یک انجی تیوب بسیار کوچک صورت گرفته میتونه. مثلا ما که انجی تیوب به مریض اپلای میکنیم، شاید عبور کرده نتونه، به طرف میده نمیرسه، چون در خود میری چی است؟ ارتباط موجود نیست و اتریزیا موجود است. متوجه باشین که فرق بین تزایق و اتریزیا زیادتر وجود داره. در قسمت اتریزیا ما گفتم که قطع ارتباط به صورت مکمل موجود می باشه، اما در تضایق امکان داره که یک ارتباط بسیار کوچکتر یا کمتر به شکل متضایق دیده شده می تانه. در قسمت تداوی ازیا بر شما بگویم که طبعا که تداوی ازیا ارتباط مستقیم با تداوی جراحی داره. بعد از اینکه مریض ما آماده عملیات می سازیم، مهمترین گپ در خود مریضای در مجموع مریضای اطفال آماده ساختن مریض است، به خاطر از اینکه ریسک انستیزی، ریسک عملیات بر ازیا بسیار خطرناک ثابت میشه. ما با اندک بی‌توجهی حتی سبب میشیم که به حیات طفل مشکل ایجاد بکنیم و سبب مشکل در حیات طفل شده میتونه. خب بعد از اینکه مریض ما آماده ساختیم، از نگاه مایات چه تکمیل کردیم، مسئله هایپوترمیش مد نظر گرفتیم، باید حرارت مناسب مد نظر گرفته شود، هایپوگلایسیمیش چون اطفال خصوصا نوزاد ذخایر گلایکوژنشون بسیار کم، از زودتر به طرف گلایسیمی میره یا هایپوگلایسیمی میره،
تمامی گپاری که مد نظر گرفتیم، پروسیجر که به مریض مد نظر گرفته میشه عبارت از گاستروجینوستومی است. به این معنی که چون ما دیدنوم نمیتونیم که مشخصا این حالت نظر به ای که پانکراس یا راس پانکراس از قسمت دیدنوم بیرون شده و این دیدنوم ما هندلینگ بکنیم، اصطلاح جراحیش همیه دس زدن، هر چقدر که دس بزنی به امکان داره که به پانکراس تغییرات و تخریبات ایجاد شوه و تغییرات هورمونی را میتونه که سبب شوه. از همین خاطر کار بسیار آسان و کار بسیار آمدهشی است که فعالیت دیدنوم چی میکنیم؟ قطع میکنیم. به این معنی که یک نهایت دیدنوم میدوزیم یا استم میکنیم. دیدنوم میاریم در بالا با قسمت از خود میده تفهمون میتیم. که به نام چیات میکنه؟ به نام گسترو دیدنوستومی گفته میتن. دیدنوم فعالیت چه قطع کنه؟ و یک قسمت از دیدنوم به خاطر تخلیه افرازات صفراوی یا افرازات پانکراتیک با خود CBD یا Common Bile Duct چی میکنیم؟ تفهمون میتیم که باید تخلیه به خاطر پروسه هضم و پروسه جذب صورت بگیره و تخلیه صورت گرفته میتن. این تصاویر از گسترو دیدنوستومی است که بر شما واضح ساخت. خب، حالا بریم سر بعض اشکال کلینیکی وجود داره که مشخصا اتریزیا در خود اثناشر نیست یا بندش در خود اثناشر نیست، اما عین اعراض و علائم خود بندش یا انسداد اثناشر تمثیل میکنه. مشکل اساسی در داخل لومن نیست، لومن مکمل درست تشکل کرده، اما بعض اشکال اساسی وجود داره که این حالت چی میکنه؟ میتونه که تمثیل کنه. اولین شکل عبارت از لیتس باند است. لیتس باند لیست نام هم عالم است که اولین باره که با آمد یک مریض سر خورده و به افتخار از او این مشکل حل ساخته و به افتخار از این بانده به مون نام گذاشتن. این باند فیبروتیک ببینید، این باند فیبروتیک در تصویر طوره که مشاهده میکنید از نهایت سیکوم چی گرفته؟ منشا گرفته. میای بالای قطعه دوم اثناشر، قطعه دوم اثناشر کنگ میکنه. کنگ به معنی چی؟ قاد کردن، فشار سرش وارد میکنه. فشار که وارد کرد، طبعاً که از خارج فشار بالایش آمد و طفل قابلیت ایره نداره که مواد عبور بده و عین اعراض و علائم چی با وجود می آید؟ عین اعراض و علائم خود دودینل اتریزیا می تانه که نزد مریضا با وجود بیه و دیده شده می تان. پروسیجر شما میاله برای شما بگویم، کار که می کنیم به مریضا لیتس پروسیجر برش می کنیم. لیتس پروسیجر قسم است که اپندکتومی میکنیم، یک. بخاطر از اینکه این لیتس باند که هست، این ناشی از تداور اب نارمل میتونه که باشه. در بسیاری اوقات نزد مریضا سیکوم باید که در طرف راست موقعیت میداشت، در طرف راست قرار نداره، برعکس در طرف چپ قرار داره. چرا اپندکتومی میکنیم؟ بخاطر از اینکه اگه این در آینده مصاب اپندیسیت میشه، این از طرف چپ خود شکایت میکنه. این تشخیص شاید مشکل شوه و بالاخره اختلالات اپندیسیت که شما میفهمید میتونه که تحساس بکنه. از همین خاطر اپندکتومی میکنیم، یک. دوم، بانده قطع نکنیم. بانده که قطع کردی دیدنوم از زیر فشار آزاد میشه و بالاخره سیکوم و جدار خلف به قسمت چپ بطن تثبیت میکنیم. چرا این کار میکنیم؟ به خاطر تداور آینده، امکان داره که در آینده چی نکنه؟ مال روتیشن یا تداور نکنه. یعنی می قسمت چیش میکنیم؟ تثبیت میکنیم. یعنی می پروسیجر به نام لیتس پروسیجر یاد میکنیم. لیتس پروسیجر چی بود؟ مسئله اپندکتومی یک، قطع باند دو و تثبیت سیکوم در طرف چپ پلیت وان، اینه به نام لیتس پروسیجر یاد میکنیم. خب، حالت دومه که این اعراض انسداد اثناشر میتونه که تمثیل بکنه، مسئله خود congenital duodenal obstruction by valvulus of midgut است. valvulus چی مانا؟ تدور. تدور خود midgut. midgut اخو شما میفهمین عبارت از ساختمان است در مجموع طول هضمی به سه کتگوری عمده تقسیم شده. foregut, midgut و hindgut. foregut از خود دهن شروع، از جوف دهن تا قطعه دوم اثناشر به نام چیات میکنه؟ به نام foregut. میدگت چی است؟ از قطعه دوم اثناشر شروع میشه تا کولون ترانسورس ادامه پیدا میکنه. این میدگت است.
و هنگت کدام است؟ از کلون ترانسوال شروع میشه تا نهایت رکتوم دوام پیدا. خب اینجا بحث ما چی بود؟ مسئله والولس مدگت بود. در صورت که مدگت تدور میکنه به ایمانا که پوینتر ججنو و ایلیوم اگر تدور بکنه دونو حالت است که امکان داره که بالای قطعه دوم از ناشر فشار وارد بکنه و این اراز علایم میتونه که ایجاد بود. از همین خاطر تداویشون پیش از پیش بر شما بگویم که تداوی از این امیر رفع تدور است. تدور که رفع کردی خود از ناشر از زیر فشار دور میشه و بالاخره میتونه که اراز علایم به طرف نرمال پیش بود. حالت سیومه که این اراز علایم مشابه را باوجود میاره عبارت از انولر پانکراس است. روی تصویر ببینید. انولر پانکراس. پانکراس حلقوی. شما خب میفهمید که گفتم که دودنوم شکل حرف سی را داره. روی تصویر هم که ببینید با شکل حرف سی مانند است. از بینش رأس پانکراس بیرون شده. به صورت نرمال. به صورت اب نرمال ببینید که قطعه دوم از ناشه را چی کرده؟ به صورت حلقه خود پانکراس پیچانده یا حلقش کرده. این حلقه کردن سبب یک خفه شدگیش میشه یا نمیشه. بالاخره مواد قابلیت عبور نداره به طرف پایین و عین اعراض علایم چی میکنه؟ ایجاد کرده میتونه. که به نام چی یاد میکنه؟ به نام انولر پانکراس برش میکنه. انولر پانکراس عبارت از حالت است که خود پانکراس به صورت یک پاتولوژی دور و دور قطعه دوم از ناشه را چی میکنه؟ حلقه میکنه و بالاخره مواد نمیتونه و عین اعراض علایم اتریزیای دودنوم ایجاد کرده میتونه. و بالاخره حالت آخره که سبب اعراض مشابه دودنوم اتریزیا میشه عبارت از آنتریور پورتال وین است. پورتال وین به صورت نرمال از خلف دودنوم باید بگذره. از کجای دودنوم باید بگذره؟ از خلفش. این به صورت اب نرمال، این پاتولوژی ولادی است. از کدام دودنوم چی میکنه؟ میگذره. از کدام دودنوم که گذشت بالای قطعه از ناشر چی وارد میکنه؟ فشار وارد میکنه و مواد نمیگذاره که عبور بود. مواد که عبور نکرد عین اعراض علایم میتونه که ایجاد شد. پروسیجر که به این مریضا ما مد نظر میگیریم و این حالت برش انجام میتیم باز هم عبارت از پروسیجر گسترو ججنوستومی است. به این معنی که ما این پانکراس هیچ غرض نمیگیریم. دودنوم غرض نمیگیریم. دودنوم از قسمت بالا قطع میکنیم و نهایت استامپ میکنیم و بستش میکنیم. این کار که کردیم ججنوم از پایین میاریم با خود میده تفهمون میدیم. و یک قسمتش با چی تفهمون میدیم؟ با کامن بایل داگ تفهمون میتیم. این میره به نام گسترو ججنوستومی گفته میتن. ببینید تصویر. این تصویر یک انولر پانکراس است. ببینید پانکراس به صورت حلقوی ده تصویر واضح تر است. به صورت حلقوی قطعه دوم از ناشه را حلقه کرده و نمیگذاره که مواد چی بکنه؟ عبور بکنه. این تصویر یک آنتریور پورتال وین است. ببینید پورتال وین باید که از کدام میگذشت برعکس از قسمت خلف گذشته و قطعه دوم از ناشه را چی کرده؟ کن کرده یا قاتش کرده و نمیگذاره که مواد عبور بکنه. خب تداویش هم گفتیم. حالا بیم پایینتر در قسمت ججنوم و ایلیوم. امکان داره در این نواحی هم اتریزیا موجود باشه. اگر در این نواحی ها اتریزیا موجود می باشه ما این حالات می تانیم که ججنال اتریزیا یا ایلیال اتریزیا بگوییم. این علت عمده از این از سبب مشکلات در قسمت اویه در حیات داخل رحمی میتونه که باوجود بیه و تحسس کرده میتونه. پیشتر رول اویه را بر شما واضح ساختم که یک اویه متاثر میشه یک اویه کوچکتر خود میزنتریک. یکی متاثر شد یک قسمت کوچک از اما رقیقه اروایش مختل میشه. اروا که مختل شد بالاخره زمینه را به این مساعد میسازه که آیسته آیسته هایپوکسیای نسجی ایجاد شد. بالاخره نسج به طرف نکروز میره. بالاخره
نکروز گنگرید میکنه و مکمل نسج قطع میشه. چون میکنیه به او حیات داخل رحمی پاک است. استریل است. از این خاطر پریتونیت نمیسازه. اگه محتویشان در داخل بطن تخلیه شود، پریتونیت نمیسازه. از این خاطر است که باز نهایت با مرور زمان آیسته آیسته بلایند میشه یا نهایت آیسته آیسته خود کور میکنه یا بسته میکنه. و یک قطع ارتباط میتونه که باوجود بیه و یک قطع ارتباط میتونه که دیده شد. بعضا هیچ امکان نداره که در بعض حالات هیچ نهایت مکمل بسته شده نمیتونه. به این معنی که یک ارتباط مکمل از بین نمیره و یک ارتباط میشه که به شکل یک نهج فیبروتیک و یکی به شکل یک پرده یا دیوار موجود باشه که این در اشکال اختصاصیش بر شما واضح خواسته. من در قسمت انواعش مثل واقعات دودن لاتریزیا این میتونه که با چهار تایپ عمده تقسیم بندی شد. تایپ اولش به نام بازم برای شما میگم سپتال برش میگم. سپتال از سپتوم گرفته شده به معنای دیوار یا پرده. در شکل اول ببینید به این معنی که قطعه اول یا قطعه پروگزیمال از قطعه دستال توسط یک پرده چی شده؟ ارتباطش از بین رفته. این به نام نو چیات میکنه؟ به نام سپتال گفته میتونه. نو دومش به نام نو فیبروتیک میگن. در تصویر شماره دو ببینین قطع ارتباط با وجود آمده اما در بین از اینا چی تشکل کرده؟ یک نسج فیبروز. اینجا مسئله وایی مد نظر است دیگه که امکان داره که نمون نسج مرده به نسج چی تحول کرده باشه؟ به نسج فیبروزی تحول کرده باشه. نو سومش باز با دو شکل عمده تقسیم بندی شده. نو سوم با چند شکل تقسیم بندی شده؟ دو شکل عمده. در شکل سه ای اگر ببینید میزانتیر شکل وی شیپ داره. وی شیپ داره یا نداره؟ وی مانند. قطع ارتباط موجود است. ببینید لومن پروگزیمال، لومن دستال. مکمل ارتباطش قطع است. توسط هیچ چیز دیگه وصل نیست. اما میزانتیر شکل وی مانند داره. به این معنی که دفکت بر علاوه که در خود لومن است، بر علاوه در خود چی موجود می باشد؟ در خود میزانتیر هم موجود می باشد. این به نام شکل میزانتیک دفکت هم گفته میتونه. چون شکل وی داره به نام وی شیپ میزانتیک دفکت نه. وی شیپ میزانتیک دفکت گفته میتونه. شکل دیگه شو ببینین سی بی ره. میزانتیر دهی خواه کم کم موجود است در سی ای. در سی بی قطعا میزانتیر موجود نیست. دفکت بیشتر میزانتیر وجود داره. شما خو وظایف میزانتیر در سمسر نوع جرای بطن خواندین که یکی از وظایف آندهش بر علاوه اروا مسئله تثبیت است یا یک ثبات میتن. خود امای رقیقه را ثبات میتن. ببینید در جایی که امای رقیقه میزانتیر داره در تصویر یک در تصویر دو خود امای رقیقه یک ثبات داره. برعکس در این حالت ببینید که به شکل یک تاو خورده قابل دید نمی باشه. چون میزانتیر نداره، ثبات نداره، از همین خاطر به شکل حلقوی یا تاو خورده دیده میشه. اینه به نام اپل پیل یاد میکنن. پیل. P-E-A-L. پیل. پیل به معنای پوست است. اپل پیل پوست سه. شما سه پوست کرده باشین. به شکل حلقه، حلقه، حلقه قابل مشاهده می باشه و قابل دید می باشه. اینه به نام چی یاد میکنن؟ به نام شکل اپل پیل گفته میتونه. شما موسیب هم اگر فکر بکنین خود جسم سیب منعیس یک میزانتیرش فکر بکنین و پوستش هم منعیس لومن اما فکر بکنین. خود سیب که نبود طبعا که پوستش به شکل چی معلوم میشه؟ به شکل اپل پیل قابل مشاهده میباشه و قابل دید بوده میتونه. ایره به نام چیات میکنه؟ به نام اپل پیل گفته میتونه. پس خلاصه میکنم که در شکل سی ای و سی بی هر دوش میزانتریک دفکت است. در نو اول به نام وی شیپ میزانتریک دفکت یاد میشه و در نو دوم به نام اپل پیل یاد میشه. بالاخره تایپ آخر به نام ملتیپل تایپ است. ملتیپل تایپ چندین نو اتریزیا امکان داره که در لومن امای رقیقه موجود باشه یا یک نوش در چندین سایت مختلف. مثلا
در قسمت جنوب هم هست، یک تا در قسمت الیوم هست. چند تا شد؟ از همین خاطر ایره بنام چیات میکنه؟ بنام ملتیپل تایپ گفته میتونه. پس خلاصه میکنیم که در مجموع چهار نوع عمده داره. نوع اولش بنام نوع سپتال، نوع دومش بنام نوع فیبروتیک، نوع سیومش که دو نوع اختصاصی خود داره بنام میزانتریک دیفکت، و نوع چهارمش بنام چیات میکنه؟ بنام ملتیپل تایپ گفته میتونه. در قسمت انواع و اقسامش هم فهمیدیم. خود جوجینال و ایلیال اتریزیا، حتی اگر التراسونولوژیست اکسپرت باشه، میتونه که در حیات داخل رحمی تشخیص بکنه و تشخیصش توسط التراساوند در حیات داخل رحمی صورت گرفته میتونه. من در قسمت اعراض و علائم کلینیکی، در قسمت اعراض و علائم کلینیکی، یک طفل که یا یک نوزاده که مصابه جوجینال یا ایلیال اتریزیا باشه، طبعا باز هم ارتباط قطع شد. نزد مادرها یک پول هایدرامینوز باوجود می یا نه؟ چون ارتباط قطع از پروسه دورانی بین مادر و بین طفل چی است؟ از بین رفته دیگه. طبعا یک چی باوجود می یک پول هایدرامینوز نزد مادرها دیده شده می کنه. استفراغات نزد مریضا باوجود می، استفراغات از طبعا که صفراوی است. استفراغات با صفرا می تانه که همراه باشه. ابدومینال دیستنشن دیده می شه یا توسوی بطنی. متوجه باشین که در نوع دودنال اتریزیا توسوی بطنی دیده نمیشه. چرا؟ بخاطر که مواد پایین نرفته دیگر، به طرف جیجینوم و ایلیوم نرفته، تایی که تراکم مواد در خود امای رقب باوجود بیا و بالاخره توسوی بطنی ایجاد شد. این کل مواد در کجا قید ماند؟ در قسمت دودنوم قید ماند. از همین خاطر توسوی بطنی در دودنوم مشاهده شده نمیدن. برعکس در جیجینال و ایلیال اتریزیا دیده شده میتن. در بعض حالات میتونه که گفتن نزد مریضا جاندیس دیده شود یا زردی. زردی مریضا میتونه که به شکل پست هپاتیک باشه، به این معنی که چون تراکم صفرا امکان داره که در مای رقب وجود بیایه یا از طریق کلونا، از طریق مواد غایطه اطراح نمیشه دیگه. شما خواه میتابولیزم خود صفرا را در سمستر ده خواندین به صورت مفصل، امیدوار هستم که به یاد داشته باشین که به شکل یوری بیدولوژن افراز نمیشه، از همین خاطر تراکم میکنه و به شکل چی بوده میتونه؟ به شکل پست هپاتیک میتونه که باشه و در بعض اوقات میتونه که این اطفال با زردی همراه باشه. اگر واضح است چون اتریزیاس قطع ارتباط است، این مریضا یا والدین مریضا تاریخچه چی را میتونه؟ تاریخچه عدم پاس کردن میکونیم. میکونیم خبر شما گفتم که اولین چی را یاد میکنن؟ اولین مواد غایطه خود طفل به نام چی یاد میکنن؟ به نام میکونیم یاد میکنن. اینا مشکل دارن چون اتریزیا هست، از همین خاطر میکونیم پاس کرده نمیدن. و بالاخره این دستنشن بطنی سبب میشه که زمینه را به خاطر ریسپایریتوری دسترس مساعد بسازه یا دسترس تنفسی. دستنشن سبب میشه فشار بالای طرف تنفسی ایجاد شود و یک ریسپایریتوری دسترس ایجاد کرده میتونه. انواعش با شما واضح ساختم. و هم در قسمت تداوی مریضا، تداوی مریضا بعد از اینکه مریضا آماده میشه، در هر نوش باید چی شوه؟ رزکشن هم استعمال شد در کل تایپ هایش. ببینیم در شکل از این شکل ویشپ میزانتریک هست دفکت. در این شکل قطعه پروگزیمال هم ببینیم بسیار دایلیت، چون مواد غایطه تا این قسمت رسیده، از این خاطر بسیار چی هست؟ بسیار متوسط هست. برعکس قطعه دستال هم ببینیم بسیار نازک و بسیار کوچک، چون مواد غایطه دیگه دی عبور نکرده، در حیات داخل رحمی اتریزیا با وجود آمده. از این خاطر اگر نهایت به نهایت امکان پذیر بود، این نهایت به نهایت انستموز میتیم. اگر نهایت به نهایت نبود، مشخصا نهایت پروگزیمال در ساید دستال ما انستموز میتیم. این انستموز به نام end to site انستموز میتیم. اثر بر شما خواهد گفتم، اگر امکان پذیر بود نهایت به نهایت یا نوک به نوک انستوموز میتیم. این اند تو اند انستوموز است. اگر امکان پذیر نبود چی میکنیم؟ نهایت پروگزیمال با سایت با بغل دستال تفهمم میتیم. اینه به نام چیات میکنه؟ اند تو سایت انستوموز گفته میتیم. امیدوار هستم که چیز را برداشت